اگه میخوای تو سال جدید به همه هدفها و برنامه‌هات برسی، این ویدیو واسه شماست. من تو این ویدیو بررسی میکنم که چی میشه که ما به بعضی از اهدافمون نمیرسیم. حتما شما هم در مورد خودت علتها رو پیدا میکنی و بهت قول میدم که اگه به نکات این ویدیو توجه بکنی، سال متفاوتی رو برای خودت میسازی. ضمناً صحبت‌های من تو این ویدیو کاملاً علمیه، با توجه به پژوهش‌های علمی هستش و کاربردیه و اصلا روانشناسی زرد، هیجانی یا غیر علمی نیست. خب قسمت اول رو با هم شروع کنیم. آدم‌های هدفمند دو مدل هستن، یا هدف محورن یا ارزش محورن. یعنی ضمن اینکه هر دو گروه به هدفشون دارن فکر میکنن، گروه اول هدف رو بسیار بولد میکنه و بهش توجه میکنه و گروه دوم ضمن اینکه هدف مد نظرشه، ارزش‌هاش رو هم در نظر میگیره. مثال میزنم تا کاملا متوجه بشید و خودتون و فرمول خودتون رو پیدا کنید. فکر کنید دو نفر رو داریم، فرد A و فرد B. این دو نفر یه هدف یکسانی دارن، مثلا میخوان یه آزمونی رو بدن و قبولی تو اون آزمون برای هر دوتاشون خیلی مهمه. فرد A بسیار هدف محوره و تلاش میکنه، تمرکز زیادی میذاره و در انتهای یک سالی که مثلا تایم داشته تا آزمونش، نتیجه خیلی خوبی میگیره، از 100 مثلا 95 میشه. و فرد B که تمرکز نسبتاً خوبی روی هدفش میذاره، آزمونش رو بعد از یک سال 70-75 میگیره. پس هر دوتاشون میتونن موفق بشن و نتیجه نسبتاً خوبی گرفتن. فقط وقتی میایم از فرد A و B یه سری سوالا رو میکنیم، یه سری جزئیات رو بررسی میکنیم، میبینیم که فرد A تمرکز بسیار زیادی رو هدف داشته، پس از چیزای دیگه غافل شده. مثلا نتونسته به تفریح و سرگرمی برسه، مثلا چند تا مهمونی یا سفر رو کنسل کرده، حواسش به ارتباط زناشوییش به اندازه کافی نبوده، حواسش به بچه‌هاش نبوده، وقت خوبی واسه بچه‌هاش نذاشته، احتمالاً بیشتر روزها سردرد داشته، ولی خب هدفش رو بهش رسیده و تیک زده. فرد بی رو وقتی بررسی میکنیم میبینیم که نه، تفریحش رو داشته، سرگرمیش رو داشته، حواسش کمی به خانواده بوده، گاهی با بچهش وقت گذرونده، به هدفش هم رسیده. خب این دو نفر تفاوت هدف محور و ارزش محور شد. هر دوشون به هدف مورد نظر رسیدن، ولی یکی مسیر رو چجوری طی کرد؟ با در نظر گرفتن ارزش‌هاش، چون خانواده، رابطه، حال خوب، احساس رضایت، اینا براش ارزش بود. فرد A فقط اون هدفه براش خیلی مهم بود و از بقیه ارزش‌ها غافل شد. حالا مدل خودتون رو پیدا کنید. شما که هدفمند هستید، آیا هدف محورید یا ارزش محور؟ من یه لیستی از ارزش ها رو حتما توی توضیحات ویدیو میذارم، اون رو ببینید و با توجه به اونها اول ارزش های خودتون رو مشخص کنید. و پیام اصلی که میخوام توی این ویدیو بدم اینه که لطفاً اول ارزش هامون رو مشخص کنیم و بعداً بریم هدف گذاری بکنیم. پس پیشنهاد میکنم حتما اون ارزش ها رو ببینید. تحقیقات نشون میدن که آدمایی که ارزش محور هستن هم به اهدافشون میرسن، هم به بقیه ارزش‌های زندگی دارن توجه میکنن. پس زندگی کردن به اصطلاح براشون اولویت. خب حتما بعداً هم به اهداف مختلفشون دارن توجه میکنن و به اهدافشون میرسن. ولی افرادی که هدف محور هستن همیشه در حال به اصطلاح زدن سقف هدفشون هستن، به یه هدفی برسن و دوباره هدف بعدی، و هیچ وقت از لحظه و اکنون و این هدفی که الان بهش رسیده لذت نخواهد بود. پس احساس خوشبختی و رضایت ما در ارزش محوری بیشتره. اینو تحقیقات دارن نشون میدن. و اما بریم بررسی کنیم با هم، ببینیم که خب چه کارهایی انجام بدیم، چه گامهایی رو برداریم که هدف گذاری بسیار خوبی رو داشته باشیم امسال. ما میخوایم یه برنامه ریزی خوبی بکنیم که بهش میگیم هدف گذاری. چند تا باید داره هدف گذاریمون. هدف باید مشخص باشه. یعنی اینکه من به طور کلی بگم که من میخوام موفق بشم، من میخوام امسال خوب باشم، من میخوام درس بخونم. این خیلی مشخص نیست. باید مشخص باشه. من میخوام خوب باشم. منظورم اینه که من خیلی عصبانی میشم و امسال میخوام در هفته، در روز کمتر عصبانی بشم. پس باید کاملا هدفمون مشخص باشه.
هدف باید نوشته بشه. این که بگیم آره سالهاست تو ذهنمه، دارم بهش فکر میکنم، حواسم بهش هست، این به درد نمیخوره. باید حتما هدف رو بنویسیم. تحقیقات نشون میده افرادی که هدفهاشون رو مینویسن به احتمال بیشتری به اهدافشون میرسن. پس بهتره که ما هم بنویسیم، کار خیلی سختی نیست. باید بعدی اینه که هدف باید واقع بینانه باشه. من معمولاً برای مراجعینم اینطوری توضیح میدم، میگم خود واقعیمون رو ببینیم. مثلا سطح خود واقعی من اینجاست، هدفی که میخوام بذارم خیلی دور و دور از دسترس نباشه، سقف هدفم به خود واقعیم نزدیک باشه، این هدف رو بهش برسم و بعداً هدف بعدی. پس توانایی‌های خودمون رو، استعدادهای خودمون رو و شرایطمون رو در نظر میگیریم که میشه خود واقعیمون و نسبت به اون هدفمون رو میگذاریم. مثلا اگر من توی دانشگاه معمولی با به اصطلاح رنکینگ پایین یا معمولی درس خوندم، نمیتونم به تخصص توی هاروارد فکر بکنم. نه که نشه، ولی یه هدف سختیه. میتونم آروم آروم به اونجا برسم. هدفم رو پله پله سخت ترش بکنم. یه باید دیگه ای که بهتره توی هدف گذاری بذاریم اینه که اهدافمون تایم داشته باشن. ما یه هدفی رو سالهاست داریم بهش فکر میکنیم، چون تایم براش نذاشتیم انگار هیچ اجباری روی ما نیست، به اصطلاح انگار اهرم فشاری نداریم برای اینکه به اون هدف برسیم. پس مثلا 2 سال وقت دارم از امروز که دارم هدفمو مینویسم، 2 سال وقت دارم که آیلتس بگیرم، 3 سال وقت دارم که زبان کشوری که توش زندگی میکنم رو یاد بگیرم. تاریخ بزنیم، اون قسمتی که قرار بود بنویسیم حتما تاریخ رو هم توش یادداشت بکنیم. یکی دیگه از بایدهای هدف گذاری برای اینکه یه هدف گذاری موفق بشه اینه که هدف ما پارت بندی داشته باشه، جزئیات و دیتیلز داشته باشه. مثلا اگر میخوام برای هدف یادگیری زبان کشوری که داخلش هستم برنامه ریزی بکنم، بیام بنویسم توی پلنی که دارم، بنویسم مثلا روزی 10 دقیقه باید کلمه یاد بگیرم، روزی مثلا 10 دقیقه باید موزیک گوش بدم، در هفته 3 ساعت باید ویدیو ببینم، فیلم به اون زبان ببینم و پارت بندیش بکنم. این هم خیلی کمک میکنه. یه باید دیگه ای که میخوایم توی هدف گذاری داشته باشیم اینه که ما یه جدول زمان بندی داشته باشیم. یعنی اینکه میخوایم اون اهدافمون رو فالو کنیم. یه جورایی میخوایم متعهد بکنیم خودمون رو به هدفمندی، چون که ما هدف رو گذاشتیم، اول ارزش ها رو انتخاب کردیم، بعد هدف رو گذاشتیم، الان باید فالو بکنیم. الان باید تو اون جدوله هر روز یا هر هفته یه تیکی بزنیم و بدونیم کجای کار هستیم و حواسمون باشه ما نمیخوایم 100% این هدفی که گذاشتیم رو فالو بکنیم. شاید گاهی وقتا 70% اون انجام بشه، شاید گاهی وقتا یه ذره کمتر یا یه ذره بیشتر. پس اون موضوع انعطاف رو حتما نیاز هست که در نظر بگیریم. و باید آخری که به نظر من میرسه و بهتره که این هدف گذاری داشته باشه اینه که ما یه بازنگری بکنیم. یعنی بعد از چند هفته، شاید 3-4 هفته، بیایم ببینیم که اون اهدافی که گذاشتیم، اون جدول بندی که کردیم، پارت بندی که کردیم، تایمایی که گذاشتیم یا تایم کلی که برای هدفمون در نظر گرفتیم، تمام قسمت ها رو بررسی بکنیم، ببینیم که آیا نیاز به تغییر داره، چی رو کم بکنیم، چی رو زیاد بکنیم. چون خیلی وقتا میبینم مثلا مراجع من میگه که من میخوام مثلا وزنم رو کم کنم، این یه هدف برام، بعد برای خودش قرار گذاشته که هر روز که از سر کار مثلا ساعت 4 و 5 میام 1 ساعت ورزش کنم 6 ماه. خب خسته میشه و ول میشه این کار دیگه. وقتی 2-3 هفته این کار رو انجام میدیم بعد ببینیم که نه، مثل اینکه یه ذره سخت گرفتم، بعد یه ذره تایمش رو کم کنم یا مثلا بکنمش یه روز در میون یا بیام بگم حداقل 4 روز در هفته، پس استثناء رو در نظر میگیریم. پس پیشنهاد میکنم که اهدافتون رو بازنگری بکنید. اگه ویدیو رو تا اینجا دوست داشتید، بزرگترین کمکی که میتونید به من بکنید اینه که ویدیو رو لایک بکنید. متشکرم. خب من میخوام چند تا نکته بسیار مهم رو بگم در مورد هدف گذاری موفق و بعدش میریم سراغ مواردی که بررسی کنیم با هم ببینیم چی شده که ما به هدف گذاری های قبلیمون نرسیدیم و شما مدل خودتون رو پیدا بکنید، اون خطاها رو دیگه انجام ندید. اولین کاری که نیاز هست بکنیم تو هدف گذاری و جزو نکات مهمش هست اینه که منعطف باشیم. تو ذهنمون باشه ما داریم یه قانونی رو میذاریم ولی داریم در مورد آینده برنامه ریزی میکنیم، یه هدفی رو در نظر میگیریم. پس انعطاف رو در نظر بگیریم. یه جایی از ویدیو گفتم قرار نیست ما 100% اون پلنمون تیک بخوره، یه چیز حدود 70-80% اون رو میخوایم تیک بزنیم. نکته بعدی که خیلی مهم هست بهش توجه بکنیم اینه که چند تا لول برای
اون هدفمون در نظر بگیریم. یعنی یه لول A داشته باشیم که اون بهترین و ایدئاله، بعد یه لول B داشته باشیم و یکی C. یعنی اگر به A نرسیدم خب به هم نریزم و کلاً بیخیال اون هدفم بشم، میام رو به اصطلاح پلن بعدیم که پلن B هست یا پلن C. کار دیگه ای که خیلی خوبه انجام بدیم اینه که چون آینده رو نمیتونیم ببینیم و پیش بینی بکنیم، خیلی تمرکز روی اهداف طولانی مدت مثلا 5 ساله 10 ساله نذاریم. بهتره بیشتر تمرکزمون رو بذاریم رو اهداف کوتاه مدت یا میان مدت. معمولاً اهداف میان مدت از چند ماه تا نهایتاً 1-2 سال یا 3 سال هستن. بهتره که تمرکزمون رو بذاریم روی اهداف میان مدت. یه کار دیگه که بهش توجه بکنیم اینه که هدفهایی که داریم میذاریم چقدر به ما استرس میدن. خب میزانی از استرس رو زندگی هدفمند داره، ولی چقدر داریم استرس رو تحمل میکنیم؟ جسممون و روح و روانمون استرس رو به اندازه تحمل کنه. اگه زیاده شاید باید اون بازنگریه رو انجام بدیم. یه مورد دیگه که حتما نیازه توی هدف گذاری ها بهش توجه بکنیم اینه که بهتره ارزش ها و اهدافمون همتراز باشن، یه همخونی بین اینا باشه. مثلا من خیلی وقتا توی مراجعینم میبینم که تلاش کرده، زحمت کشیده، سالها درس خونده یه رشته تحصیلی یا یه اسکیلی مهارتی رو رفته کسب کرده، بعد الان که میاد تو محیط کار میبینه که مثلا از نظر اخلاقی یه سری چیزا با روحیاتش جور نیست، با ارزشهاش نمیخونه و مجبور میشه که ول کنه، رها کنه این کار رو و دیگه ادامه نده. و آخرین پیشنهادم و توصیه‌ام این هستش که ویدیوهای انگیزشی که در مورد هدف گذاری هست رو نبینیم یا کمتر ببینیم، چون اونجا خیلی وقتا من میبینم که میتونه به ما آسیب بزنه، به حد اقل ها هم توجه نمیشه و خب اسمش روی خودش هست دیگه، خیلی انگیزشیه، یعنی هیجانی روی ما کار میکنه. دیدن اینا گاهی مواقع بد نیست وقتی داریم در مسیر هدفمندی پیش میریم، ولی برای هدف گذاری من اصلا پیشنهاد نمیکنم، چون میگم به حد اقل ها هم توجه نمیکنه. یعنی اینکه ما آدما با هم تفاوت داریم، از یه جمله های استفاده میشه مثل اینکه تو به هر چیزی که بخوای میرسی، فقط بخوا، در صورتی که اینجوری نیست هستن و همه ما آدما به همه اون چیزی که میخوایم نمیرسیم. گفتیم به نکات ویدیو من فکر میکنم توجه بکنیم، متوجه این میشیم که تفاوت اینجور ویدیوهای علمی با اون ویدیوهای انگیزشی چیا هستش. خب بریم سراغ نکاتی که بررسی کنیم با هم، ببینیم چرا ما به اهداف قبلیمون نرسیدیم و حتما به این قسمت توجه ویژه بکنید که امسال تو هدف گذاریمون این خطاها رو اگه داریم رفعش بکنیم. اولین و مهمترینش این هستش که خودباوری نداریم. یعنی احساس میکنیم که من نمیتونم، اگه تو تونستی من نمیتونم. یه نمیتونمی، یه عدم باور خودی در ما وجود داره. اگر این هست حتما پیداش بکنید، ما حالا شاید با کمک متخصص بهتر باشه و حلش بکنید. دومین علتی که باعث میشه که ما به اهدافمون نرسیم کمالگرایی هست. اون افرادی که تو گروه پرفکشنیستا هستن، این ایدئالگرایی خیلی کار دست ما میده. یکی از جاهایی که خیلی داره اذیت میکنه ما رو همین توی هدف گذاری هستش. یکی از مهمترین علتاش هم این هستش که ما سختگیری داریم توی هدفمون. یه آدم ایدئالگرا یا آدم کمالگرا نمیتونه به متوسط راضی باشه، پس هدفش همونی که گفتم، خود واقعیش رو نمیبینه، یه هدف بسیار بالاتر از خودش در نظر میگیره. بعد وقتی نمیتونه انجام بده، کمالگرایی هلش میده، مجبورش میکنه که وارد مثلث کمالگرایی، اهمالکاری و سرزنش بشه. پس کارا نصفه میمونه و شروع میکنه به سرزنش خودش. کارها رو ما نصفه رها میکنیم وقتی کمالگرا هستیم، به خاطر اینکه نمیتونیم تمامش بکنیم، چون خیلی سختگیرانه بوده. مثل همون موردی که گفتم، مثلا میخوایم وزن کم بکنیم، بعد میایم در هفته بعد از کارمون، بعد از ساعت 4 و 5 هر روز برای خودمون 1 ساعت ورزش میذاریم. خب این خیلی سختگیرانه است دیگه، مثلا برای یه تایم 6 ماهه این سختگیرانه است و رها میشه. بعد میگیم که من کارا رو نصفه ول میکنم و سرزنش هم و احساس گناه هم میاد سراغمون. یه گروه از ما آدما هم به این علت به اهدافمون نمیرسیم که باور داریم که خب من که موفق نمیشم. ما بهش میگیم باور به شکست.
یعنی اینکه برای دیگران که موفق شدن کلی علت میاریم تو ذهنمون و برای خودمون و شکستمون هم علت‌هایی داریم. من پیشنهاد میکنم هر کدوم از مواردی که گفتم رو اگر داشتید توی هدف گذاری‌های قبلی حتما پیداشون بکنید و حتما براشون تغییر ایجاد بکنید. مطمئنا با کمک یه متخصص، یه مشاور یا روانشناس بهتر میتونید اونا رو پیدا کنید، خصوصا اونایی که ریشه در کودکی ما داره. و علت آخری که ما نمیتونیم هدف گذاری خوب داشته باشیم یا موفق باشیم تو هدف گذاری ها نداشتن انگیزه هستش. اگر انگیزه کافی ندارید، من پیشنهاد میکنم قبل از اینکه بریم سراغ هدف گذاری اول بریم سراغ ارزش ها. اول ارزش هامون رو پیدا کنیم، چون احتمالاً معنا باید بدیم به زندگیمون. وقتی معنا میدیم به زندگیمون و ارزش هایی رو پیدا میکنیم و در اون مسیر داریم زندگی میکنیم، با توجه به تجربیاتی که داریم، رنج هایی که تو زندگی میکشیم، زخم هایی که میخوریم، اونجا معنا و ارزش به ما کمک میکنه که برای این زندگی خب هدف هم بگذاریم تا بتونیم ارزشمندتر زندگی بکنیم. یه ویدیو داره سمت چپ به شما پیشنهاد میشه، در زمینه کودک هستش. اگه به این هیت علاقه‌مند هستید و اگه میخواین رابطه زناشویی خوب و صمیمی رو بسازید، پیشنهاد میکنم حتما ویدیوهای این پلیلیست رو ببینید.